وزیر هم شهروند تاجیکستان است. حالا من کاری ندارم با اشتباهات او، با جنایت‌های او، حالا این مسئله دیگر است، ولی دادگاه هنوز وزیر تندرستی تاجیکستان را گناهکار یا جنایتکار اعلام نکرده است. اگر جنایتکار هم اعلام میکرد حق ندارد یعنی پرزیدنت او را جزا بدهد، او را باید قانون جزا بدهد. حالا به این جنبه حقوقی مسئله من کار ندارم. من این را گفتنم که آیا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همچون کفیل آزادی، حقوق و امنیت شهروندان میتواند مسئولیت خود را اجرا کند در این حالت الهیده کنکریتی؟ اعضای حکومت خودش را، کارمند خودش را از دست خانواده‌اش حمایت کرده میتواند؟ اینجا دیگر جنایتکار خانواده خودش. حالا من حتی با جنایت‌های خودش کار ندارم در همین مسئله کنکریتی. حالا آنکه محض با سیاست‌های جنایتکارانه خودش مردم به این وضعیت گرفتار شدند، طبیبان به این وضعیت گرفتار شدند، مسئله دیگر است. یک شهروند جمهوری تاجیکستان عضو خانواده امامعلی رحمانوف وزیر حکومت جمهوری تاجیکستان را لطکوب کرده است. حالا بیاد سیستم دادگاهی، پروکراتور جمهوری تاجیکستان، امنیت جمهوری تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی تاجیکستان حرف خود را بزنند، به جوابگری بکشند و ملت شاهدی میدهد که آیا این کار شد یا نه. حالا من احتمال زیاد میدهم که باز ورسی ها پیدا میشود که اولش که این دروغ بود، این کار نشده است، بعداً باز هم خود دختران را شاید گناهکار کنند، با یگان روایت دیگر از این قضیه هم میخواهند بگذرند. اما تا کی این نظام، این سیستم با جان ملت، با تندرستی ملت بازی میکند، با امنیت ملت تندرست بازی میکند و حتی وزیر حکومت جمهوری تاجیکستان در امنیت قرار ندارد از دست همین خانواده. چه رسد به ملت، چه رسد به آدمان عادی. خب ما که الان شکایت میکنیم، مردم میگفتن که خب این پرابلم نهضت اسلامی تاجیکستان است، ما مشکلی نداریم، ما از دست این خانواده اذیت نشدیم و همه جا تنج آرامی است. اما وقتی که از گریبان خودتون گرفت، همون طوری که کرونا ویروس از گریبان همه گرفته ایستاده است، شاه و وزیر و کمبغل، دیندار بدین، اعضای نهضت، اعضای حزب خلق دموکراتی، این مصیبت رنگ و پوست و دین و سن و سال را نمیشناسد. همون طوری که مصیبت ملی و این تهدید به امنیت ملت و مردم کسی رو نمیشناسد. دیروز گریبان ما را میگرفت، شما میگفتید که اپوزیسیا تهمت میکند، خب پس امروز معلوم شد که ما تهمت نمیکردیم. همون طوری که ما را لطکوب کردن، کشتن، زندانی کردن، امروز همون افراد گریبان وزیر رو میگیرن، گریبان کارمند دولتی رو میگیرن. پس معلوم میشود که مصیبت ملی هست، مصیبت تنها یک گروه و یک حزب، یک منطقه نیست.